مسئله 4.45. توی این مسئله یک خرپا داده شده و صورت سوال میگه که نیرو رو توی عضو GK توی این عضو به دست بیارید. خب برای اینکه نیرو توی این عضو به دست بیاریم ابتدا لازمه که فاصله های این اعضای این خرپا یا طول خرپا رو پیدا بکنیم توی عضوهاش رو که بتونیم بعداً ازش استفاده بکنیم. این خرپا گفته که شعاع انحنای اینجا 75 فوت هست و این ارتفاع رو داده 18 فوت و گفته 6 تا پنل با فاصله 9 فوتی قرار داره توی این خرپا. خب ابتدا من میام اگر یک خطی رو اینجا در نظر بگیرید که طول این خط 75 فوت باشه، این هم 75 فوت هست به خاطر اینکه خرپا روی یک دایره قرار داره و میتونم این ارتفاع رو به دست بیارم. این ارتفاع رو میخوام به دست بیارم به خاطر اینکه بتونم طول عضو EL رو پیدا بکنم. خب اگر این طول 75 هست که شعاع خرپا باشه، اینجا هم 3 تا 9 فوتی یعنی 27 فوت داریم و میتونیم این طول رو به دست بیاریم. این طول رو از روی فیثاغورس به دست میاریم، یعنی 75 به توان 2 منهای 27 به توان 2 طول x رو به ما میده. من این طول رو محاسبش بکنم، 75 به توان 2 منهای 27 به توان 2 ازش رادیکال هم بگیرم، میشود تقریبا 70 متر. یعنی این طول حدود 70 متر هست. خب اگر این طول 70 متر هست، کل این فاصله رو ما داریم 18 فوت، یعنی این فاصله اینجا هم میشه 5 فوت چون این 75 هست و این طول میشود 13 فوت. 5 و 18 منهای 5 میشه 13 فوت. پس طول EL برابر 13 فوت خواهد. خب این طول EL. حالا مجدد من میام و خرپا رو به این شکل نگاه میکنم، میگم یه طول 75 تایی اینجا داریم، این هم یه فاصله که این هم 75 هست شعاع خرپا و میتونم حالا مجدد طول مثلث رو پیدا بکنم چون این ضلع هم 9 فوت هست. خب اگر مجدد من بیام از فیثاغورس استفاده کنم، 75 به توان 2 منهای 9 به توان 2 رادیکال ازش بگیرم، میشود 74 و نیم. یعنی این مقدار کوچولویی که اینجا هست اختلافش هست نیم متر، یعنی به اصطلاح طول طول FK می شود 13 و نیم فوت. پس طول FK رو هم به دست آوردیم 13 و نیم فوت، یعنی طول FK می شود طول EL به اضافه با یه نیم فوتی که اضافه شد بهش. خب این هم طول FK. حالا بریم طول EK رو، طول GJ رو به دست بیاریم. اگر مجدد ما این طول رو داشته باشیم 75، این طول هم 75 هست و میتونم این مقدار رو به دست بیارم. دوباره 75 اینجا داریم و این دفعه این ضلع مثلث 18 هست، پس 75 به توان 2 منهای 18 به توان 2 ازش رادیکال بگیرم، میشود 72 و 8 دهم منهای 75 میشه 2 و 2 دهم. پس طولی که اینجا داریم این طول اضافه میشه 2 و 2 دهم. پس طول GJ میشود یه 13 تا به اضافه 2 و 2 دهم میشه 15 و 2 دهم فوت. خب این راجع به طولهای توی این خرپا. حالا بریم سراغ محاسبه نیروی توی عضو GK که صورت سوال میخواسته. اگر نیرو تو عضو GK بخوام، من اگر یه برش اینجا بزنم و خرپا رو تکه بکنم، من برش رو بزنم اینجا، یه برش اینجا میزنیم و خرپا رو میبریمش به این شکل. خب حالا اگر من بخوام نیروی توی عضو GK رو پیدا بکنم، اینجا من نیروهایی که دارم به این شکل هست، یک نیرو از این سمت، یک نیرو از این سمت، یک نیرو از این سمت. ابتدا میام توی سمت راست خرپا حول نقطه K گشتاور میگیرم. اگر حول نقطه K گشتاور بگیریم، نیروهای در اصل JK و GK هست میشه و میشه نیروی FJ رو به دست آورد.
پس من میام توی خرپا حول نقطه K گشتاور میگیرم، می نویسم سیگما M حول نقطه K برابر با 0. خب اگر حول نقطه K گشتاور بگیرم این نیرو هست میشه، نیروی L باقی میمونه، این نیرو هست میشه، این نیرو هست میشه، نیروی G باقی میمونه. نیروی L دوم رو داریم، یه نیروی تکیه‌گاهی هم داریم. خب اول بریم نیروی تکیه‌گاهی رو حساب کنیم. نیروی تکیه‌گاهی به چه شکلی حساب میشه؟ ما توی این خرپا اولا خرپا متقارن هست، یعنی هم از لحاظ هندسی هم از لحاظ بارگذاری. پس 1 2 3 4 5 و 6 تا L نیرو رو به پایین داریم. از بین این 6 تا L خب 3.5 Lش به سمت از بین این 6 تا L 3 Lش به سمت راست، در سمت راست، و 3 Lش سمت چپ قرار میگیره چون خرپا کاملا متقارن هست. پس توی این نقطه من یه 3 L و یه 1/2 L رو به پایین، تفاضل اینها می شود 2.5 L به سمت بالا. پس من اینجا در کل میتونم بگم که 2.5 L به سمت بالا دارم. خب حالا بیام حول نقطه K گشتاور بگیرم. حول نقطه K گشتاور بگیریم، با سمت راست خرپا رو هم در نظر بگیریم. این نیرو هست میشه، این نیرو هست میشه، یه نیروی L باقی میمونه که گشتاور ساعتگرد ایجاد میکنه. L ضرب در فاصلش هم 9 فوت هست. L ضرب در 9 فوت به صورت ساعتگرد منهای. خب یه 2.5 L ضرب در 18، یعنی این نیروی اینجا ضرب در 2 تا پنل ضرب در 18 فوت به صورت پاد ساعتگرد داریم. و یک نیروی FG هم اینجا داریم که به صورت ساعتگرد داره گشتاوری، پاد ساعتگرد داره گشتاوری ایجاد میکنه. پس منهای نیروی FG ضرب در فاصلش تا نقطه کاز، یعنی ضرب در طول FK رو مقدارش رو داریم، مقدار FK هست 13.5، پس ضرب در 13.5 مساویه با 0. خب میتونیم مقدار FG رو اینجا به دستش بیاریم. مقدار FG میشه 9 منهای 2.5 ضرب در 18، 2.5 L ضرب در 18 میشه 36 تقسیم بر 13.5 میشود 2.7. پس FG مقدارش میشه منهای با 2.7 L. معنیش اینه که FG جهتش معکوس بوده. خب حالا میام و مجدد توی این خرپا گشتاور میگیرم. فقط این دفعه گشتاور رو حول به جای نقطه K حول نقطه J میگیرم. پس این دفعه حول نقطه J میام و گشتاور میگیرم. خب مقدار FG اینجا به این شکل بوده. اگر حول نقطه J گشتاور بگیرم سیگما M حول J مساویه با 0. خب این نیرو هست میشه و L هم هست میشه. پس چی باقی میمونه؟ یه نیروی FJ باقی میمونه که مقدارش بود منهای 2.7 L ضرب در فاصلش، یعنی ضرب در GJ رو مقدارش رو داریم 15.2. پس ضرب در 15.2 الان به صورت پاد ساعتگرد هم هست. پس یه منفی میخواد، منفی در منفی میشه مثبت. خب دیگه چی داریم؟ یه 2.5 L هم داریم که به صورت پاد ساعتگرد گشتاور ایجاد میکنه. پس منهای 2.5 L ضرب در فاصلش هم که 9 فوت هست ضرب در 9. دیگه چی داریم؟ یه نیروی GK هم هست که اتفاقا ما میخوایمش، اون هم به صورت پاد ساعتگرده. پس منهای GK ضرب در منتهاش GK اینجا این بالا میشه تجزیهش کرد به مؤلفه های افقی و عمودیش. مؤلفه عمودیش که از نقطه J میگذره پس نیازیش نداریم. مؤلفه افقیش رو میخوایم. پس من این زاویه رو اول پیدا کنم. این زیر می نویسم تانژانت تتا برابر با نسبت ضلع مقابل یعنی FK که مقدارش رو دارم 13.5 به مجاور که 9 هست. خب پس من تتا رو میتونم پیداش بکنم. 13.5 تقسیم بر 9 ازش تانژانت معکوس بگیریم میشود 56 و 3 دهم. 56 و 3 دهم. خب پس GK ضرب در کوسینوس تتا ضرب در کوسینوس 56 و 3 دهم ضرب در فاصلش هم که هست مقدار GJ که هست 15 و 2 دهم ضرب در 15 و 2 دهم مساوی 0. خب میتونم مقدار GK رو که صورت سوال خواسته اینجا به دستش بیارم. میشه 2 و 7 دهم ضرب در 15 و 2 دهم منهای 2.5
2.5 ضرب در 9 میشه 18/54 تقسیم بر 15.2 تقسیم بر کوسینوس 56.3. مقدارش میشه 2/2 L.